چطور گذشت شکرتون؟ عالی بود. آفرین به این شاگردی که با سلیقه‌تر از استادش است. ای از بخت بلند شاگردش است که استادش ازش توصیف میکنه. تشکر از اینکه به فکرم هستی. کمی به فکر خودتان باش. در این وقتا اشتهایت خوب شده. دیدی بچیم؟ چاش چی گفته بودم؟ آلیا چرا قدر باز موندی؟ یعنی ما تو میکنید که افغانستان روز به روز کم شده میره. شاید احمد جوان زرنگ و تیزوش باشه، مگر می کار زرنگی کار ندارد. محاسبه را باید بلد باشه. جناب منشی زیاد بیباکی نکن. دور از شرافت است که به جوان با استعداد مثل احمد توهین کنی. بهتر است تمام حسابا را تسلیمش کنی که حساب چند ساله را برات کنترل کنه. بعد از این کارهای شما را احمد پیش میبره. هموطنان عزیز، همکارای ما در نمارسانه با دشواری‌ها و تلاش‌های فراوان این سریال را ساختند. ما به خاطر ادامه کار ما و تولید سریال‌های جذاب وطنی به حمایت‌های شما نیازمند هستیم. اگر دوست دارین از هنرمندان، هنر و سینمای کشورتان حمایت کنین، لطفاً با عضویت در کانال نمارسانه که در ادامه ویدیو روش عضویت را میتونین ببینین، از نمارسانه حمایت کنین. با سپاس فراوان تیم نمارسانه. پایین ویدیو گزینه جوین کلیک کنید. از صفحه باز شده دوباره گزینه جوین کلیک کنید. شماره کارت و مشخصات تان وارد کرده و گزینه بای را کلیک کنید.
یک دفعه الهی احمد چی میگه؟ میگه که سعی کن فکر کنی که برای گل کیپری استاد شده. همین در هیچ خنده نداشت. اصلش دیگه چیزی بود. رضیه فهمید. از خنده نداشت خندیم. دقیقا مثل گل کیپرها ورسا شده بود. پنالتی فقط سرش شارت میکنه. اسکی نخوده. بخیر احمد جان. باید برم تا بودم کسی هست همراهم بره نشانم بده. رفیق بیا همراه احمد تا گدام برو. منور جان. یک دانه سیب بده بخور. پدر جان کارایتان چطور پیش میره؟ خوب است خنده پدر. کوشش میکنم با کمک احمد جان کارا را گسترش بدم. انشالله. احمد بچیم نظرت چی است؟ مولانا یک شعر داره که چند بیتش مربوطی موضوع است. می نیندیشیم آخر ما به هوش که این خلل در گندم است از مکر موش. موش تا انبار ما حفره زده است و از فنش انبار ما ویران شده است. اول ای جان رفع شر موش کن وانگهان در جمع گندم جوش کن. گر موش دزد در انبار ماست گندم اعمال 40 ساله کجاست؟ میدانستم احمد جان که موش داریم ولی ثابت کردن نمیتونستم. چیزی پیدا کردی که جرمش ثابت کنه؟ بله متاسفانه. صبح اسنادایش برتان میدم. ماشاءالله.
این 22 تا بل خرید از 5 سال به این طرف خریداری شده. مبلغ خریدش هم 6 میلیون و 452 هزار است. در کتابچه سالانه وارد شده ولی بل فروشش وجود نداره. حتی در کتابچه ورودی گداما هم وارد نشده. هیچ امکان نداره. حتما بل فروشات موجود است. شما پیدا نتانستین. چرا بین بلا نمیپولی که پیداش کنی؟ یا از 5 سال پیش است. شاید گم شده باشه. یکیش ممکن است گم شده باشه، دو تاش ممکن است گم شده باشه. ولی نمیشه تمام بلای فروشاتی بلا گم شون. باز گذشته ازی تمامی بلا از 5 سال پیش نیست. مثلا این بل از 3 ماه پیش است. جنس خریدارش هم در گودام وجود نداره، بل فروش هم وجود نداره. احمد آقا، شما حتما حسابی‌ها را چک نکردین. اگر نه محترم، کمی بشر. تمامی بلایت ساختگی است. اصلا شرکتی که بله برداده وجود نداره. اصلا جنسی خریدار شده وجود نداره. فقط پیسش داده شده. یعنی چی که وجود نداره؟ تو چی میگی؟ وجود داره. تو یک بار به این شرکت زنگ بزن، من امروز گپ بزنم. رئیس صاحب خدا نام خدا را نگی منچی. بگو که 6 میلیون و 450 هزار چی وقت برم میرسه؟ باور کنین رئیس صاحب، ما با باقی حسابایت رسیدگی نکردیم. آجی صاحب اجازه بتین با باقی حسابایش هم رسیدگی کنیم. ببینیم که چقدر به 6 میلیون اضافه میشه. منچی میفهمی که با جرم خیانت در امانت زندگی تا تباه میسازم. بگو که پیسه را چی وقت میاری برم؟ برام یک چند روز وقت بتین. چند روز؟ یک ماه. تا یک هفته دیگه اگه این پیسه را برم نیاری، هم خودت هم ضمانتت جلب میکنم. باز میفهمی که بعد رقم که اعتصاب خواهد کنم. بفرمایید. سلام علیکم. علیکم سلام. سر شما خوب است؟ خیرتیست؟ بخیر هستین؟ خانواده محترم خوب است؟ الحمدلله، از برکت دعای شما نفس میکشید. خدا را شکر. خدا را شکر. شما خوب هستین؟ شما سلامت باشین. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خدا را شکر. بفرمایید رئیس. در خدمت هستم رئیس. سلامت باشین. آمدم که خبرتانم بگیرم، یک حسابم باز کنم. شما خو حساب دارین؟ برای کس دیگه؟ آها، با فرزندتان؟ نه، یکی از آشناهایم است که همراهیم کار میکنه. زیر سن هستن؟ حدوداً 28 ساله آدم هستن. بسیار. چرا که خود ناوردینش؟
فکر میکردم که اگه حضورم نداشته باشه میشه برش حساب باز کرد. میشه، در صورتی که تذکره و عکسش پیشتان باشه. عکسش هست ولی متاسفانه تذکره هیچ نداره. تذکره که نباشه نمیتونیم برشان حساب باز کنیم. من فکر میکردم رای باشه که برش حساب باز کنیم. متاسفانه هیچ راهی نیست. بهتر بود که تذکره میداشت. نمیتونیم حساب برش باز کنیم. هیچ رای وجود نداره؟ چرا نمیرن تذکره بگیرن؟ چندین بار برش گفتیم متاسفانه هیچ علاقه نداره که تذکره بگیره. ما اصرار زیاد نکردیم که حالا خفه نشه. حالا تنها حساب بانکی خود نیست. تذکره چند جای دگام کار میشه. درست است. حالا شاید آینده حاضر شود برای تذکره بگیره. ما هم فکر میکردم که میشه برش حساب باز کرد. به مخاطر پول آوردیم که در حسابش واریز کنیم. ولی ظاهرا میبینم که امکان نداره. شرمنده ایتان رسید. اگر امکان می داشت ما هم خوش می شدم. اگر همراهشون همکاری کنین میتونین یک حساب مشترک برشون باز کنین. گپی خوب است. اگه امکان داره می کار انجام بدین. این رقم هم میشه. ولی اگر تذکره می داشت بسیار خوب می شد. مگم امی حساب مشترک ما شرایطش نسبت به دیگه حسابا فرق میکنه. چی فرقه؟ فرقش این است که مثلا شما هر کدامتان به اندازه مشخص پول دارین در حسابتان و هر کدامتان به مو اندازه پول که دارین برداشت کرده میتونین، نه زیادتر از او. خب درست است. مدعی که حساب برش باز شود که بنده خدا هر وقت خواسته باشه به حساب خود پول جمع کنه یا از او برداشت کنه. از شما تشکر میکنم. خدا خیرتون بده. خواهش میکنم. راستش مدیر صاحب همراه شما همکاری میکنه. اگر نه هیچ راهی وجود نداره که ما بتونیم بدون تذکره بر کس حساب باز کنیم. خدا خیرتون بده. یک جان تشکر از لطفتان. سلامت و با عزت باشین. سلامت باشین شما. خدا خیرتون بده. تشکر. عکسش برام بتین تا برشان کارت صادر کنیم و همچنان شماره موبایلش تا وقتی که به حساب خود پول اضافه میکنه هم برشان مسیج به و وقتی که پول میگیرن هم برشان پیام به. بچه خدمت شما. رفیق خان چای داریم؟ بله
آجی صاحب شما 6,450,000 از منشی گرفتین؟ تو از کجا فهمیدی؟ بله، رفتم بانک به نام دیگه حساب باز کردم. 6 میلیون در حسابت انداختم. گفتم حق به اقدار برسه. ولی حق من نیست آجی صاحب و من به این پیسه احتیاج ندارم. هست، حقت است. ببین احمد جان، تو دوزی منشی را ثابت ساختی. من پیسه را ازش گرفتم رفتم به نام خودت و به حسابت جمع کردم. حالا که تو احتیاج داری یا نداری مربوط خودت میشه. اینقدر تعجبم نداره. از پیسه تعجب نکردم حاجی صاحب، از این تعجب کردم که چطور بدون مدارک بریم حساب باز کردین. هنوز 1-4 تا دندان در کلیم هست بچیم. 1-4 نفرم میشناسم. هیچ کدام دکاندارا پیسه ندادن، میگن خود حسابدارا بگو که بیه. خیره، ما برشان زنگ میزنم که تا شرکت بیارن. دیگه بعد از جنس بردن اگه ما امرشان رخ کنین که کل حساب کتاب شرکت امری من باشه صاحب. میخوای با جای منشی کار کنی؟ اگه اجازه شما باشه بله صاحب. مطمئن باشین بهتر از منشی حساب کتاب شرکت ما پیش میبرم. دیگه این چیزا مربوط احمد میشه بچیم. همراه احمد جان گپ بزن، هر چی که گفت صحیح است. تا هنوز هیچ حسابی را اشتباه نکردیم. سرم اعتماد کنین، میتونین ازم امتحانم بگیرین. تو چی خوندی؟ متوجه منظور تو نمیشم. چقدر درس خوندی؟ منظورم رشته که میخوندی چی بود؟ خب درس هم میگین. تا صنف 11 را خواندیم، مگم خوب خواندیم. تو تا صنف 11 درس خوندی؟ دیگه باز مشکلات پیش آمد، نتونستم ادامه دادم. امروی منشی صاحب آمدم، کل حساب کتاب شرکت امرویم کار کرد. زیاد وقت ما با جای منشی دیجا کار میکردم. فعلا در کارت باش، باز گپ میزنیم. درست است. سلام رئیس، کار داشتیم؟ و علیکم سلام. من کار نداشتم، احمد کار داره. میارم. دیروز بارای مشتری غزنی رو برش تسلیم کردی؟ بله چطور؟ چیزی نگفت؟ زیاد نقنق میکرد. چطور اینجا آمده بود؟ نقنق میکرد چی میگفت؟ ایره اینجا بان، ایره اینجا بان، لیبوجیر بالا بان، لیبوجیر پایین بان، کارتن اینجا بان. بازمو رقمی که میخواست بارایش چیدین؟ تدید از واقع بودیم 10 دفعه یک بوجی را حالیش میکنه. تمام روز ما در بار کردن یک موتر تیر میشه. بیبی لالای گلم، تالی هر رقمی که بوده از این بابت ما به عنوان کم کار خردت ازت خواهش میکنم تا رضایت مشتری را سلامت مالایش و چیدن مالایش در موتر نگرفتی از گدام روانش نکن. احمد جان،
گفتم در دل از او عقبان یک بوجی رو 10 دفعه حالیش میکنه. این بوجی رو میگه شاریده است، این بوجی غار است، این بوجی رقم است، این رقم است. اونا 10 دفعه میگن، من برات میگم که 20 دفعه حالشش کن. در دکان میوه فروشی که میری و پلاستیک میگیری چطور کوشش میکنی که میوه بیداغ بگیری؟ ما اونمو رقم میخوایم که مالای مشتری رو برش تسلیم بدی. خیلی بوجیایی که غار شده، کارتونایی که پارش دیار چی کنم؟ چرا پارا و غار شده باشه؟ ممکن است سگان داشته بالا پایین کردن پاره شده باشه. از پیش شما؟ نه، از جایی که بارگیری میشه. شما کوشش کنین که از پیش شما مال خراب نشه. مالایی را که در گودام پایین میکنین اگه خرابی داشت به محوال بتین، برشان پس روان میکنم یا پیسیشان کم میکنم. فقط چیزی که از شما میخوایم است که با تمام صداقت و امانتداری مالا را تسلیم مشتری بدین. درست است. راستی یک چیز دیگه، در وقتی پایین کردن و بالا کردن مالا لطفاً از پیشتان خواهش میکنم کارگرای تنها نمان، کمکشون کن. کارگرها چیزی گفتن؟ مزد خواهش کردم به کارگرایت برس. فعلا چای تا بخور، لست مالایی را که باید بار کنین برات میتون. موتر که آمد بار کنه ببره. درست است. چی کردی؟ بجاک آماده کردی؟ بجک چیزی؟ ببخشی موبل. این چیه صحبت؟ تمام این مالا نام داره، اندازه داره، مقدار داره. نوشته کردیم اونجا. کجاست؟ اینجا نوشته که 2 تن میوه خشک. چی رقم میوه خشک؟ پسته، بادام، چارمغز، توت. کدامش؟ اینا هر کدامش از خود مشخصات داره. بیا بگی اینا را سعی اصلاح کن. ببخشین یادم رفت دقیق نشته بکنمش. بیایی بلتم ناقص است. این رو اصلاح کن. السلام علیکم. سلام سلام. جلسه ساعت خوب خیرتی. سلام علیکم. ساعت خوب. سلام علیکم. سلام علیکم رئیس. سلام علیکم. حال شما خوب؟ سلام. شما خوب هستین؟ خیرتی است؟ بخیر هستین؟ بخیر هستی؟ الحمدلله. بخیر آمدین؟ بخیر باش. بسیار خوب. بفرمایید بفرمایید. خدا باش. نیکی کدام مال نو آمده چطور؟ مال نو خونه ولی مدیر محاسب نو آمده. بسیار کار خوب شد رئیس صاحب. خوب شد کم و دیگر گم کردی. اون اصلا قمرای یک سر از سلام خورده نمیشه. من شما را امروز به می خاطر خواستم که همراه احمد جان آشنا شوین، چرا که بعد از این حساب کتابتان همراه احمد جان می باشه. اصل کار کردی رئیس صاحب. احمد بچم، این 2 تا دوست ما را که می بینی که میشنکارای شرکت هستن. اینا را خواستم به خاطر از این که بعد از این طرف حسابشان خودت هستی. درست است. بسیار خوشحال هستم که امروز ما همکار شدیم و خوشحالتر میشم که زبانی همدیگه را بفهمیم و صمیمانه با همدیگه همکاری کنیم. ما هم از آمدن در شرکت خیلی خوشحال هستیم. تو فقط امر کن نوکرکای در خدمت است. یک مقدار مالای تاریخ تیر شده است که باید به فروش برسه. ازتان میخوایم همکاری کنیم. کمیشن کار دیگه کارش چی است؟ این امی رقم مالای تاریخ تیر شده را باید سودا کنیم. خودت برای ما مال بده دیگه ازش بیغم باش.
ببخشین گپ مولای تاریخ دیر شده رم رایتون شوخی کردم. خواستم شما را بیشتر بشناسم. ببخشید. دیگه مولای تاریخ دیر شده را نمیفروشیم. راستی اصولنامه تجارت خواندین؟ راست شبوی ما خود یک چیز نخواندیم. تازه نو از خودت هم یک چیز میشنم. بهتر است یک بار بخوانین. مخصوصا فصل 10 میشه که درباره کمیشن کاری است. برعکس چیزی که شما در مورد کمیشن کاری گفتین که کاری یک کمیشن کار فروختن موادهای تاریخ دیر شده و غیره است، من میگم که یک کمیشن کار باید فکر کنه که یک تجار است. یک تجار خوب هیچ وقت مردم خود فریب نمیته و خدمتکار مردم است. از این بابت قیمت ها را برتان میتونم 1 یا 1.5% حق کمیشن کاری را سرش اضافه میکنم. برین مالاتون بفروشیم. 1 افغانی هم بیشتر از چیزی که من برتان میگم سودا نمیکنه. 1.5% بسیار کم است. کم نیست. اگه به گپم گوش کنین و با مشتریتون صادق باشین، من ضمانت میتونم که درآمد ماهیانیتون بیشتر از چیزی باشه که هنوز داشتین. این یک چیز نو است که من میشنم. احمد جان، در افغانستان صداقت مداقت نمانده و نه به درد میخوره. پشت این چیزا بگردی روزت تیر نمیشه. چرا 1 ماه 2 ماه امتحان نمیکنین؟ خب به هر حال روش کاری من رقم است. برین چرتتون بزنین. اگر میخواستین همراهی من کاری کنین شرکت در خدمتتون است. اگرم چرتتون نشد برای محوال بتین تا به فکر یک همکاری دیگه باشم. سلام علیکم. بخیر هستین؟ خیریتی است؟ بخیر آمدین. چطور بود منطقه خیراتی بود؟ خیریتی است فضل خدا. باز ببینیم چی میشه مسئله افغانستان. بیا خدا مهربان است. شما تشریف داشته باشین. گپ دوستا خلاص شو باز گپ میزنیم. بفرمایید. خب قیمت ها رو برای ما بگو. مال تسلیم ما کو سودا میکنیم پیسه تا نبگیرین. یا ای خوب باز امو روش سابق شد. گفتم برتون قیمت برتون میتون برین بفروشین و به من اطمینان بتین که بیشتر از قیمتی که بر شما دادیم من نمیفروشین. مال تسلیمتون میکنم. نگران نباشین. میفهمم که زندگی از خود خرج داره و من باید فکرم به همه ما و شما باشه. به گپایش گوش کنین. من به احمد جان گپایش اطمینان دارم. همراهش کار کنین، ضرر نمیکنه. خب درست است. احمد بچیم من یک دفعه بیرون میرم. درست است. خواهشی که ازت کردیم یادت نره. باشه چشم دیگه امر نیستم. نه تشکر. بچه های گودام سلام برس. درست است. اگه به ما کدام امر دیگه نیست به اجازت ما رخصت شیم. لست قیمت ها رو براتون تنظیم میکنم. فردا صبح بیاین بگیرین. سیست؟ درست بخی سعید. سیست. ماندیم جوش هم میارم. یگان تا به ما میاری؟ چشم چرا نه 1000 دفعه.
چی کار بود محترم؟ چیز کار نبود. امیر تا صبح نگاه میکردن پیشتان. آدم مسافر هستم گم نشه. بیادر اینجا بانک نیست، ببر دیگه آنجا دیگه. بانک چی میکنی؟ یک عالم سرگردانی داره. صبح میایم از پیشتان میگیرم سودا میخرم. نمیشه بیادر. اگه کدام چیز کار داری بگو ما برات بلش نشته کنم. در غیر از اون من پیسه نگاه کردن نمیتونم. یک خواهش از دیگه. یک پیسه رو ما در کجا ببرم در اتاقای هتل؟ خب بیادر برای ما جنجال داره. ببر این آنجا دیگه براتون نگاه کنم. او بچه فکر کنم اینجا یک جای دیگه است. باز نمیتونی یک شب فقط امانتش نگاه کنی؟ اگه جای دیگه هم بگویی که جنجال داره، امی بندی خدا مقدر پیسه را کجا ببرم روی خودش؟ مرا پیسه تنو ببر. هر وقت آمدین پولتون باز پس بگیرید. خیر ببینی بیادر قنده. خواهش میکنم. تشکر از شما که بالای شرکت اعتماد میکنید. تشکر از شما. ما یک عمر معامله داشتم امروی مالک صاحب. خوی دفعه خریدم فرق میکرد که شرکت شما نداره از اون. پروا نداره. اگه شرکت نتونه بعد از یک عمر آشنایی همکاری را انجام بده باید دروازیش بسته کنه. امانتداری ثواب داره. محمد امین پیغمبر ما شما با امانتداری مشهور بود. یک دقیقه پدر. امرایتون کار دارم. بشین. پدر جان احمد بردی شرکت که استثمارش کنی؟ چی پس که میزنی دختر قن؟ احمد 1 روپیه در جیبش نیست. هیچ چیز در خودش نمیخره. من فکر کردم شرکت بره ماشش زیاد میشه. نه که کار خدا یاد نداره. یا که شما برش پیسه نمیدی. دختر گلم، تمام شرکت در اختیار احمد است. 6.5 میلیون در بانک داره. میشه مذاق نکنین پدر جان. من جدی گپ زده رایستم. رضیه جان، دختر گلم، ما هم جدی گپ میزنیم. رفتم بانک بر احمد حساب باز کردم. 6.5 میلیون پیسه دوزی شده توسط منشی را در حسابش انداختم. شایدم تا حال معاش خودم سر جمع کرده باشه. میبخشین پدر جان. من فکر کردم شما به احمد پیسه نمیدی. میقنده پدر. فکرم هست. پدر از قدر کوتاه فکر نیست. درست است پدر جان. فعلا شبتون بخیر. شبت خوش. چیزی درباره گذشته احمد فهمیدی یا نه؟ تا حالا فرصت نشده که ازش پرسان کنم. بیبی میا، این وضعیت خوب نیست. احمد در بین خانه ما یک جای امروی ما زندگی میکنه. باید تکلیف رضیه و احمد روشن شود.
هر وقت سرگپ میبرم سمت گذشته احمد میبینم که بنده خدا بسیار جگر خون میشه. دلم برش میسوزه. اگه ای گپ دادان مردم افتاد باز جمع کردن نمیتونی. مقصد فکرت باشه. کم دگام صبر کو. معلوم میکنم که گذشته ای آدم چی بوده. یعنی تو هنوز هیچ چیز درباره گذشته احمد نمیفهمیدی؟ شیرین، کارهای احمد پاک سردرگمم کرده. در مورد تجارت چیزایی میگه که من با تمام تجربیم نمیفهمم. 6.5 میلیون پیسه در حسابش در بانک انداختیم، خیالشم نمیه. فقط هم فهمیدیم که ممکن است احمد قبلا زندگی بسیار خوبی داشته. حالی هم باید صبر کنیم تا ببینیم که چطور میشه. بیا خیر باشه. بریم؟ کار من خلاص است. هر سه کامپیوتر با هم وصل شده. هر سهشون چیه هستن؟ میتونن یک مطلب را انتقال بدین تا مطمئن شین. فقط یک خواهش هستم داشتم. امر کنی. روی برنامه نویسی سایت شرکت بازم فکر کن تا بتونیم سایت ساده تر مدیریت کنیم. لطفاً. سایتتان خیلی ساده طراحی شده. مطمئن هستم خودت در ظرف یک هفته تمام زیر بمش میفهمی. نگران نباش. بازم کوشش بکن. بچش. هر جش به مشکل خوردی فقط یک زنگ بزن. میایم امروز کار میکنیم که مشکل حل شه. صحیح است؟ حتما. تشکر. اگه فعلا با لپتاپ کار نداری خاموششون کنم؟ خاموششون کن. همکارا باید کورس بگیرن تا بتونن با سایت کار کنن. درست. خب کار دیگه نیست. ما مرخص شیم. بازم تشکر. بازم مزاحمتون میشی. من خدمتتون هستم. فعلا خداحافظ. پیشتون خوبی. خداحافظ. والا جنجال زیاد کردی به خدا. جنجال نیست، کارت بسیار راحت کرده. فقط اول باید یک کورس بگیری تا بتونی با کامپیوتر کار کنی. باز خودت میفهمی که چقدر کارت راحت شده. چی میکنی؟ چل چراغ؟ چیز گفتی؟ میگم برو به دیگه کارت برس، اینجا رو مجبور میکنم. تشکر. خودم میکنم. برو دیگه به دیگه کارت برس. حالا بدوایت مرا نگیره که اتاق دیگه هم سرت اضافه کردیم. خب شده که قباد کردین این قلبیل دگام دستش.
نه تبرید. مقصد اگه ازی بابا شطور صدایت کردم باز قار نشی. دیوانه دانه جین مانده در خنده یک ضرب المثل بود. خلاص شد رفت شطور جان. باید سب رهنمایی کنین 2 تا گدام پیدا کنیم. گدام؟ برای چی؟ گدام ما پر است. یک مقدار مال از ازبکستان و قزاقستان خواستیم. شاید تا هفته اینجا برسیم. مال خواستی؟ اینقدر زیاد که گدام کار شده؟ نی زیاد نیست حاجی صاحب. 2 گدام به اندازه می گدامی که داریم اون باشه کفایت میکنه. پیسه قدر مال چه رقم برشان دادی؟ پیسه ندادیم. پیسه ندادی؟ قدر مال چطور سرت بردبار کرد؟ منظوری می بود که معامله را چه رقم انجام دادی؟ حاجی صاحب چند نفر بازاری را در ازبکستان و قزاقستان میشناسم. همراهشون گپ زدم. البته تلفنی همراهشون گپ زدم. اونا آدرس کابلشون رو برام روان کردن. ما رفتیم از نزدیک همراهشون گپ زدم. احمد جان، ببخشی که رو میپرسم. همین پرداختات چه رقمی صورت گرفت؟ سیستم اوجایی رقم است که پیش از اینکه بارگیری کنیم یک مقدار پیسه را در بانک واریز میکنیم تا دولت بفهمه که چی خرید و فروش میشه و چقدر خرید و فروش میشه. ما هم برشان گفتم که خودتان واریز کنین در بانک تا دولت اجازه بارگیری را بده. هر وقتی که مالشان فروخته شد پرداختشان صورت میگیره. یک افغانی پیشکی برشان نمید. حاجی صاحب کمک میکنیم گدام پیدا کنیم. البته یک تعداد کارگران باید اضافه شد. یک شماره برات میتم که گدام برات پیدا کنه. من خودم برایش زنگ میزنم. امروز زود میریم خانه. خیرت است؟ مادر سلیم زنگ زده بود گفت وقتر بیاین که میمان داریم. بسیاری وقت فکر میکنم که به شرکت بسته کنم بریم در کشور دیگه زندگی کنیم، ولی میفهمی دلم به زحمت‌های میسوزه. والا وضعیت خراب است، ولی خب کجا بریم؟ اکثرا ما فکر میکنم بیاین امید داشته باشیم تا خداوند مرحمت کنه که وضعیت خوبتر شود. ببخشید شما رو به تکلیف ساختیم. ناوقت شبم شده و ما به قصد یک امر خیر آمده بودیم که اگر خواست خداوند باشه می دوستی خدا به خویشاوندی تبدیل کنیم. به نظرم هر چی زودتر تکلیف دوتا روشن شود بهتر است مادر. رضیه فوق‌العاده. اینقدر مهربان و معصوم است که آدم نمیتونه بغیر از دربارش فکر کنه. تا ایرات میرم چند روز خانه مشتاق. گفتم نه که 100 سر تر میکنی 1 سر کل نمیکنی. ببین ما گفتم اردوی ما چند دقیقه گپ میزنیم. من عصبانی نمیشم مرزیه. چرا فکر میکنی که من عصبانی هستم؟ بگو، دوست دارم بفهمم کدام کارم شایسته است و کدام کارم شایسته نیست. رضیه جان به خدا قسم من محمد مثل بیادر خود میدانم. از امو شوی که سلیم تلفن قطع کرد و احمد مادر رساند تا شفاخانه، من احمد پیشتر از سلیم میدانم.